اسپوکن تیوتوریال در گرفتن یوزر اینپوت در جاوا با استفاده از بافرد ریدر خوش آمدید. در این برنامه این موارد را یاد میگیرید. گرفتن ورودی کاربر در جاوا در مورد اینپوت استریم ریدر و بافرد ریدر. برای این برنامه شما باید بدانید که چگونه برنامه ساده جاوا را در اکلیپس بنویسید، کامپایل و اجرا کنید. همچنین باید در مورد دیتا تایپس در جاوا بدانید. اگر نه، اسپوکن تیوتوریال در spoken-tutorial.org مراجعه کنید. در اینجا از اوبونتو ورژن 11.10، JDK 1.6 و اکلیپس IDE 3.7.0 استفاده می کنم. حالا یاد میگیریم که بافرد ریدر چیست. این یک کلاس در جاوا می باشد که برای خواندن متن از اینپوت استریم استفاده می شود. این روش کارآمد برای خواندن اری از کاراکترز و لاینز را فراهم می کند. برای استفاده از بافرد ریدر ما باید سه کلاسز از java.io پکیج را ایمپورت کنیم. این سه کلاسز عبارتند از io exception، input stream reader و buffered reader. ما در مورد پکیجز و چگونه وارد کردن کلاسز در برنامه‌های آینده یاد می‌گیریم. حالا چگونه ورودی گرفته می‌شود؟ تمام ورودی که ما از کاربر می‌گیریم به صورت استرینگ خواهد بود. پس این باید تایپ کاستد یا به صورت خاصی از داده تبدیل شود. حالا وقتی که برنامه را برای گرفتن ورودی کاربر می‌نویسیم می‌بینیم. حالا ساختار برای پیاده سازی بافرد ریدر را می‌بینیم. وقتی که شما سه کلاسز را وارد کردید، باید یک آبجکت از اینپوت استریم ریدر را ایجاد کنید. شما همچنین باید یک آبجکت از بافرد ریدر را ایجاد کنید. ما وقتی که برنامه را می‌نویسیم این را با جزئیات یاد می‌گیریم. به اکلیپس بروید. من از قبل کلاس با نام اینپوت بافرد ریدر را باز کردم. با وارد کردن java.io پکیج شروع می‌کنیم. پس قبل از کلاس import space java.io.start semicolon را تایپ کنید. این کلاس های input stream reader، buffered reader و io exception را وارد می کند. ما حالا از buffered reader داخل main method استفاده می کنیم. ما باید یک io exception در هر method که در buffered reader استفاده می کنیم true کنیم. بعد از main method true space io exception را تایپ کنید. حالا این یعنی چه؟ exceptions اشتباهاتی هستند که زمانی که موارد غیرمنتظره در جاوا به وقوع بپیوندد اتفاق می‌افتد. برای جلوگیری از exception errors ما از کلیدواژه truth استفاده می‌کنیم. truth کلیدواژه‌ای است که در زمان exception handling استفاده می‌شود. این زمانی که ما می‌دانیم exception error حتما اتفاق خواهد افتاد استفاده می‌شود. وقتی که ما از buffered reader استفاده کنیم، exception error همیشه اتفاق می‌افتد. برای جلوگیری از exception errors ما از truth io exception استفاده می‌کنیم. ما در مورد exception handling در برنامه‌های بعدی یاد می‌گیریم. یک آبجکت از input stream reader ایجاد می‌کنیم. در main method input stream reader space isr مساوی new space input stream reader پرانتز ها را تایپ کنید. بین پرانتز ها system.in و سمیکولن را تایپ کنید. input stream reader یک کلاس در جاوا است که به ما اجازه گرفتن ورودی کاربر را می دهد. system.in به جاوا کامپایلر می گوید که اینپوت را از کاربر با استفاده از صفحه کلید بگیرد. ورودی که system.in میگیرد در آبجکت از input stream reader برای مدتی ذخیره می شود. بعد از آن ما یک آبجکت از buffered reader ایجاد می کنیم. پس buffered reader space br مساوی new space buffered reader و پرانتزها را تایپ کنید. در بین پرانتزها آبجکت از input stream reader که isr است را تایپ کنید. حالا isr فقط به گرفتن ورودی از کاربر کمک می کند. buffered reader به ذخیره کردن مقدار در buffered reader object کمک می کند. isr این مقدار را به
buffered reader object برای ذخیره کردن پاس می کند. حالا شروع به گرفتن ورودی از کاربر می کنیم. ما ابتدا از کاربر می خواهیم که string را وارد کند. پس یک متغیر از نوع string ایجاد کنید. string space str semicolon را تایپ کنید. حالا از کاربر بخواهید که نام خود را وارد کند. پس system.out.println بین کروشه و دابل کوتس enter your name و semicolon را تایپ کنید. برای گرفتن ورودی به صورت string ما str مساوی br.readline پرانتز ها و semicolon را تایپ می کنیم. readline متد که ورودی کاربر را می خواند. حالا ورودی را به عنوان اینتیجر می گیریم و یک متغیر از نوع int را ایجاد می کنیم. پس int n semicolon را تایپ کنید. از کاربر بخواهید که سن خود را وارد کند. پس system.out.println بین کروشه و دابل کوتس enter your age semicolon را تایپ کنید. همچنین یک متغیر دیگر با نام str1 از نوع string برای گرفتن ورودی ایجاد کنید. حالا برای گرفتن ورودی به صورت string شما str1 مساوی br.readline پرانتز ها و semicolon را تایپ کنید. برای تبدیل این به نوع داده عدد صحیح n مساوی اینتیجر با i بزرگ dot parseInt با i بزرگ بین کروشه str1 semicolon را تایپ کنید. اینتیجر که یک کلاس است و parseInt که متد آن می باشد. این متد آرگومنت را که بین کروشه پاس می شود را به اینتیجر تبدیل می کند. حالا خروجی را برای name و age نمایش می دهیم. پس system.out.println بین کروشه و دابل کوتس the name is به اضافه str semicolon را تایپ کنید. خط بعد system.out.println the age is به اضافه n و semicolon را تایپ کنید. فایل را سیو کنید. کلیدهای کنترل S را فشار دهید. برنامه را ران می کنیم. کلیدهای کنترل و F11 را فشار دهید. در خروجی از شما می خواهند که نام خود را وارد کنید. نام خود را تایپ کنید. من اینجا رامو را تایپ می کنم و انتر را فشار می دهم. از شما پرسیده می شود که سن خود را وارد کنید. من 20 را تایپ می کنم و انتر را فشار می دهم. ما خروجی The name is رامو و The age is 20 را به دست می آوریم. پس ما می دانیم که چگونه یک ورودی را از کاربر بگیریم. در این برنامه در مورد Input Stream Reader و Buffered Reader و تبدیل کردن از string به نوع داده خواسته شده یاد گرفتیم. برای ارزیابی خود ورودی float، byte و character را از کاربر بگیرید و سپس خروجی را نمایش دهید. همچنین یک عدد را به عنوان ورودی بگیرید و آن را به 3 تقسیم کنید و سپس خروجی را در کنسول نمایش دهید. برای دانستن بیشتر اسپوکن تیوتوریال پروژکت ویدیو را در لینک زیر ببینید. این خلاصه پروژه می باشد. اگر پهنای باند خوبی ندارید ابتدا دانلود و سپس مشاهده کنید. تیم این پروژه کارگاه آموزشی استفاده از اسپوکن تیوتوریال ارائه می دهد و به کسانی که آزمون آنلاین را قبول شوند گواهینامه می دهد. برای جزئیات بیشتر به contact@spoken-tutorial.org ایمیل بفرستید. اسپوکن تیوتوریال پروژکت بخشی از پروژه تاک تو تیچر می باشد که تحت پشتیبانی نشنال میشن آن ادویکیشن از طریق ICT توسط MHRD دولت هند می باشد. اطلاعات بیشتر در لینک spoken-tutorial.org/nmeict-intro موجود می باشد. ترجمه و صداگذاری شبنم اقبال خان. با تشکر از شما.